ممنون که رسوندیم. شوهری؟ نه بابا این چه حرفیه، خواهش میکنم. خدایا چرا این ذلت رو قبول کردم. راستی جینو، من یه توتی توی اتاقم دارم که رقص میله میره، میخوای ببینیش؟ ممنون ولی ترجیح میدم بمیرم. آها یعنی مگه باباتینا خونه نیستن؟ بابام وقتی من بچه بودم گفت میره شیر بخره، بعد دیگه برنگشت. آها خیلی چیزا مشخص شد. آره تازه تو سحری هم میتونی بمونی. سونگی گوش کن، تو 16 سالته. فقط به خاطر قراری که با هم داشتیم من قبول کردم 1 هفته تظاهر کنم که دوست پسرتم. هیچی نمیتونه منو قانع کنه که مأموریت جدید؟ نه به مأموریت دیدی پارتی خوش اومدی، قراره بریم زندان. قبول نمیکنم. نمیشه، باید قبول کنی. قبول نکنی درجا میترکی. اصلا واسم مهم نیست، منو همینجا بکش. ایشالوسی، مأموریت کنسل شد. خب پس فردا میبینمت؟ آره ساعت 9 میام دنبالت. چشم ندید. ای زهر مار، خدایا من چی کار کردم تو این زندگی؟